روزتون رو با شنیدن خبر عجیبی شروع می‌کنید. مشتری زحل رو بلعیده. قرار هم نیست همینجا متوقف بشه. مشتری میخواد تمام سیاره‌های منظومه شمسی رو ببلعه. مشتری چقدر بزرگ میشه؟ از روی زمین چه شکلی به نظر میاد؟ بعد آیا مشتری هم مثل زحل حلقه دار میشه؟ این چی میشد اگه هستش و اگه مشتری همه سیارات منظومه شمسی رو ببلعه، این اتفاقیه که میفته. مشتری قبلا یه سیاره رو بلعیده. حدود 4.5 میلیارد سال پیش یه سیاره اولیه به مشتری جوون برخورد کرد. اون سیاره اولیه 10 برابر جرم زمین رو داشت و از مواد سنگی و یخی ساخته شده بود. هسته مشتری از هم پاشید و مواد سنگین با هیدروژن و هلیوم ترکیب شدند. چند میلیارد سال بعد اون مواد سنگین به درون هسته فشرده‌ای برگشتند که امروزه می‌بینیمش. قورت دادن یه سیاره تنها یه چیزه، ولی آیا مشتری میتونه هر 7 سیاره رو قورت بده؟ توی این سناریو خواهید دید که سیاره ها از بزرگترین تا کوچکترین بلعیده میشن. با این حال زمین رو میذاریم برای آخر. قربانی اول مشتری سیاره زحله. از روی زمین میتونید این غول‌های گازی رو به صورت 2 ستاره درخشان ببینید. و اگه موقعی که مشتری در حال بلعیدن زحل به آسمون شب نگاه کنید، تمام چیزی که میبینید اینه که مشتری به شدت درخشان میشه. ولی اگه نزدیکتر باشید میتونید هرج و مرج مطلق رو ببینید. مشتری فقط 3 برابر سنگین تر از زحله و سیاره ای رو میبلعه که تقریباً هم اندازه خودشه. اول قمرهای اونها با همدیگه برخورد میکنند و گرد و غبار خیلی زیادی ایجاد میکنند. بعضی از این باقی مونده ها روی مشتری میریزن و بقیه در فضا معلق میشن. هنگامی که مشتری با زحل برخورد میکنه، دمای سطح مشتری از لایه بیرونی خورشید داغتر میشه. هر چیزی که از زحل باقی بمونه با اتمسفر مشتری قاطی میشه و اونا یکی میشن. بلعیدن زحل باعث میشه که جرم و جاذبه مشتری 30% افزایش پیدا کنه. مشتری حلقه های جدیدی هم از قمرهای خرد شده به دست میاره. بعد میره دنبال 2 تا غول یخی، اورانوس و نپتون. 27 قمر اورانوس با حلقه های مشتری برخورد میکنند و باعث زیاد شدن گرد و غبار معلق میشن. اورانوس یه هسته یخی داره که از آب، متان و آمونیاک ساخته شده، ولی هسته درونی نپتون سنگی هست. با این حال هر دوی این هسته ها با تصادم سیاره به مشتری ذوب میشن. الان مشتری 40% سنگین تره و به طرف اولین غذای سیاره‌ای سنگی خودش میره. سیاره های سنگی مریخ و ناهید حتی به هسته مشتری هم نمیرسن. اونا جوری در اتمسفر مشتری میسوزن که انگار شهاب سنگ هستن. بعدش ما ناپدید شدن آخرین سیاره همسایمون رو درون یه مشتری ورم کرده میبینیم. عطارد از بزرگترین قمر مشتری یعنی گنیمید هم کوچیک‌تره. پس حلقه های مشتری عطارد رو خرد میکنند و به غبار پرسرعت اضافهش میکنند. الان فقط زمین و مشتری باقی میمونن و زمین در دردسر بزرگی میفته. مشتری چطوری سیاره ما رو میبلعه؟ مشتری حتی در حالت نرمال و بدون اینکه 6 تا سیاره رو ببلعه با نیروی جاذبه‌اش روی زمین اثر میذاره. آره، هر 405,000 سال کشش مشتری و ناهید باعث لغزیدن مدار کره زمین میشه. این باعث میشه تابستونها داغ‌تر و زمستونها سردتر بشن و در استوا بارون بیشتری بباره. الان کشش جاذبه‌ای مشتری بیش از 40% قوی تر شده. ولی همچنان کشش مشتری حریف نیروی جاذبه خورشیدی نیست. پس مشتری همونطوری که بقیه سیاره ها رو بلعیده باید بیاد و کره زمین رو ببلعه. مشتری مثل سیاره های سنگی یه سطح سخت نداره. میتونید بگید که مشتری یه توپ بزرگ و فشرده از گاز هست. سطح اون جاییه که فشار اتمسفرش با فشار اتمسفر کره زمین برابره. پس آیا ممکنه که زمین از وسطش رد بشه؟
البته که نه. درست مثل بقیه سیاره ها، زمین و تمام حیاتی که روی اون هست بریان میشن. اول موقع گذشتن از حلقه های مشتری با شهاب سنگ بمباران میشیم. شک دارم که کسی از این مرحله جون سالم به در ببره. ولی اگه کسی زنده بمونه میتونه سوختن زمین رو ببینه در حالی که به اتمسفر مشتری وارد میشه. مشتری انقدر غولاساست که حتی اگه هر 7 سیاره همسایش رو ببلعه اندازش 2 برابر نمیشه. چه اتفاقی میفته اگه رشد مشتری ادامه پیدا کنه؟ حتی اگه مشتری جرمش رو 400% افزایش بده همچنان همون اندازه میمونه، ولی این جرم اضافی باعث میشه مشتری تا حدی چگال بشه که شروع میکنه به درون خودش فرو رفتن. آره، به جای اینکه بزرگتر بشه کوچیکتر میشه و اگه جرم مشتری 70,000% افزایش پیدا کنه این میتونه یک واکنش همجوشی رو شروع کنه و مشتری مثل یه ستاره درخشان میشه. میتونید تصور کنید که چی میشه اگه نه یک ستاره که 2 تا ستاره در منظومه شمسی داشته باشیم؟ خب مثل همیشه این یه داستان مناسب برای یه چی میشه اگه یه دیگه هستش.